سلام، به خانواده‌های سلطنتی خوش اومدین. در برنامه امروز به 10 قانون عجیب ازدواج در خانواده سلطنتی اشاره می‌کنیم. پیشنهاد می‌کنم این برنامه جذاب رو از دست ندید. بیش از هر چیز ممنون که امروز هم ما رو انتخاب کردین و وقتتون رو به ما اختصاص میدین. و باز هم ممنون از این که ما رو حمایت می‌کنید. اونم از طریق لایک، سابسکرایب و ارسال برای دوستاتون. اگه خواستین دوباره به ما سر بزنین و برنامه‌های ما رو ببینید، فقط کافیه اون زنگوله رو فشار بدین. لطفاً تا پایان برنامه همراه ما باشید. ازدواج با خاندان سلطنتی بریتانیا برای اغلب مردم یه رویا به نظر میرسه. اما همه از شرایط زندگی در چنین خانواده‌ای آگاه نیستن. برای مثال، قوانین و مقررات بسیار زیادی وجود داره که خاندان سلطنتی باید از اونها پیروی کنن و حتی بعضی از اونها خنده‌دار به نظر میرسه. در ادامه از 10 قانون عجیب و غریب در مورد ازدواج خانواده‌های سلطنتی بهتون میگیم. قانون اول: اجازه ازدواج اعضای خاندان سلطنتی رو ملکه صادر میکنه. بر اساس قانون ازدواج خاندان سلطنتی مربوط به سال 1772 میلادی، اعضای ارشد خاندان سلطنتی نمیتونن با شخص مطلقه یا کاتولیک ازدواج کنند. با این حال این قانون در سال 2013 جای خودش رو به قانون توالی سلطنت داد. بر اساس این قانون جدید، تنها 6 ولیعهد اول به اجازه ملکه برای ازدواج نیاز دارند. ملکه الیزابت اجازه ازدواج پسرش پرنس چارلز با کامیلیا بولز، نوه‌اش پرنس ویلیام با کیت میدلتون و نوه دیگرش پرنس هری با مگان مارکل رو صادر کرد. قانون دوم: اعضای خاندان سلطنتی با اجازه ملکه میتونن با افراد عادی ازدواج کنند. در گذشته اعضای خاندان سلطنتی تنها اجازه داشتند با دیگر افراد خاندان‌های سلطنتی ازدواج کنند. به همین دلیل بود که پرنس چارلز در نهایت به جای کامیلیا پارکر بولز با دایانا اسپنسر ازدواج کرد. دایانا از خانواده سلطنتی، اما کامیلیا یک فرد عادی بود. این مسئله مشکلات زیادی را برای خاندان سلطنتی بریتانیا به وجود آورد. اما امروزه اعضای خاندان سلطنتی میتونن با اجازه ملکه با افراد عادی هم ازدواج کنند. قانون سوم: ازدواج با ملکه به معنای پادشاه شدن همسرش نیست. وقتی یک ملکه بریتانیایی ازدواج میکنه، شوهر او همسر ملکه خواهد بود، نه پادشاه، و تنها عنوان پرنس خواهد گرفت. پرنس فیلیپ همسر ملکه الیزابت هرگز پادشاه نمیشه، چون اصلیت او یونانی و آلمانی هست و در نتیجه نمیتونه عنوان پادشاهی رو داشته باشه. این مسئله در مورد پرنس آلبرت همسر ملکه ویکتوریا هم به دلیل اصلیت آلمانیش وجود داشت. به همین ترتیب وقتی یک پادشاه بریتانیایی ازدواج میکنه، زن او همسر پادشاه خواهد بود، نه ملکه، اما عنوان پرنسس نخواهد گرفت. زمانی که پرنس ویلیام به پادشاهی برسه، عنوان کیت میدلتون همسر پادشاه خواهد بود. حال مگان مرکل با ازدواج با پرنس هری مانند کیت میدلتون عنوان دوشس داره. قانون چهارم: بعد از ازدواج با خاندان سلطنتی حق شرکت در امور سیاسی رو ندارن. اعضای خاندان سلطنتی اجازه شرکت در اتفاقات سیاسی رو ندارن. این مسئله شامل رأی دادن و اداره هر گونه نهاد عمومی میشه. دلیل اصلی این موضوع این هست که اونها باید بی‌طرف بمونن. در واقع اونها چهره‌های عمومی هستند و باید بتونن با همه بخش‌های جامعه احساس همدردی داشته باشن. داشتن مقام سیاسی به این توانایی اونها لطمه میزنه. قانون پنجم: بعد از ازدواج تنها با عنوان سلطنتی خطاب میشن. بعد از ازدواج با خاندان سلطنتی، همسران را نمیتوان با نام کوچکشون خطاب کرد. کیت میدلتون دوشس کمبریج رو در گذشته کیت خطاب میکردن، اما حالا او رو تنها با عنوان کاملش یا خانم میتونن خطاب کنن. خطاب کردن ملکه الیزابت با والا حضرت هم پذیرفته میشه. قانون ششم: باید از خوردن صدف بپرهیزن.
به اعضای خاندان سلطنتی توصیه شده از خوردن صدف خودداری کنند، چون خطر مسمومیت غذایی اون بسیار بیشتر از مواد غذایی دیگه است. علاوه بر این به اونها توصیه میشه از خوردن گوشت خام و آب شیر در کشورهای دیگه و غذاهای نامتعارف یا تند به همون دلیل پرهیز کنند. البته همه اعضای خاندان سلطنتی طبق این مقررات سخت عمل نمی‌کنند و برای مثال گفته میشه پرنس هری گاهی صدف میخوره. 7. اجازه گرفتن سلفی ندارد. وقتی مگان مارکل به همراه پرنس هری به شهر ناتینگهام رفته بود، یکی از طرفدارهاش از او درخواست کرد با هم یه سلفی بگیرن. اما مارکل به او گفت که اونها اجازه گرفتن سلفی ندارن. گرچه در سراسر اینترنت میتونیم سلفی های از اعضای خاندان سلطنتی پیدا کنیم، اما پرنس ویلیام و همسرش کیت میدلتون و همینطور ملکه الیزابت هرگز این کار را انجام ندادند. در جریان سفر ویلیام و کیت به کانادا در سال 2016 دولت کانادا علت عدم تمایل خاندان سلطنتی به گرفتن سلفی رو توضیح داد. در واقع گرفتن سلفی به معنای اون هست که شما برای این کار باید پشت خود رو به خاندان سلطنتی کنید. اما هرگز نباید اینطور باشه. اونها ترجیح میدن صورت شما را ببینن. قانون 8. یک شخص کاتولیک هرگز نمیتونه پادشاه بشه. بر اساس قوانین سلطنتی هیچ یک از ولیعهدها نمیتونن با شخص کاتولیک ازدواج کنن و حق سلطنت داشته باشن. به همین دلیله که ملکه الیزابت رهبری کلیسای انگلستانه. در سال 2015 این قانون کمی تغییر پیدا کرد و اصلاحات صورت گرفته به اعضای خاندان سلطنتی بریتانیا اجازه داد تا بتونن با یک کاتولیک ازدواج کنن و کماکان پادشاه یا ملکه باقی بمونن. با این حال اگر از اعضای خاندان سلطنتی کسی خودش کاتولیک باشه هرگز نمیتونه پادشاه بشه. برای مثال اگه پرنس جورج پسر پرنس ویلیام با زنی کاتولیک ازدواج کنه و فرزندان اونها مذهب کاتولیک داشته باشن، این فرزندان هرگز نمیتونن به سلطنت برسن. قانون 9. ملکه تمام کارهای خانواده رو تعیین میکنه. همه اعضای خاندان سلطنتی باید از ملکه پیروی کنند. برای مثال اگه ملکه از جای خودش بلند بشه، بقیه اعضای خانواده سلطنتی هم باید از او پیروی کنند و بعد از اون که ملکه نشست، اونها هم باید بنشینن. وقتی او غذا میخوره، بقیه هم باید غذا بخورن و وقتی دست از خوردن غذا میکشه، اونها هم باید از او اطاعت کنن. قدمت این قوانین به قرنها پیش در سلطنت بریتانیا برمیگرده. و قانون 10. باید بر اساس مقام سلطنتی بایستند. بعد از ازدواج با خاندان سلطنتی، رعایت عنوان و جایگاه شخص در سیستم درجه بندی سلطنتی اهمیت زیادی پیدا میکنه. اعضای خانواده سلطنتی در انظار عمومی یا مراسم‌ها باید به ترتیب درجات سلطنتی بایستند. در واقع ملکه جلوتر از بقیه و بعد از او همسرش پرنس فیلیپ میسته. بعد از اون به ترتیب این گونه میشه: پرنس چارلز و همسرش کامیلا، پرنس ویلیام و همسرش کیت میدلتون و در آخر پرنس هری و همسرش مگان مارکل. ممنون که امروز هم تا پایان برنامه ما را همراهی کردید. ما را لایک کنید، سابسکرایب کنید و برای دوستاتون هم بفرستید. فراموش نکنید اون زنگوله رو هم فشار بدید. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.